با سلام، آنا نامجوفن هستم و کتاب امریکن انگلیش فایل 1 درس 5C رو با هم شروع میکنیم. درس 5C در ارتباط با آب و هوا و فصل هست. همونجور که از تاپیکمون میبینید نوشته The weather and seasons. آب و هوا و فصل. What city is it? اولین سوال اینه که اینجا چه شهریه؟ What city is it? city شهر. What monument can you see? چه مکانهایی، چه ساختمونهایی میتونید ببینید؟ Can you see? میتونید ببینید. What's the weather like? سوال رایج و سوال فیکسمون What's the weather like هست. ما هر وقت میخوایم بریم مسافرت قبلش چک میکنیم ببینیم آب و هوا به چه صورته. میپرسیم What's the weather like in Turkey? What's the weather like in, for example, Tehran? What's the weather like in somewhere? آب و هوا به چه صورته. Do you think it's typical weather there? فکر میکنید که آب و هوا عادیه؟ خب الان توی این عکس چه جور آب و هواهایی شما دارید میبینید اینجا؟ به چه صورت هستش؟ خب دقت کنین توی صفحه 159 ما یک سری آب و هواها و فصلها داریم. همونجور که میبینید پارت یکمون در ارتباط با آب و هوا مثل cloudy, hot, raining, cold, snowing, windy, foggy, sunny. هر جا که حس کردین من دارم تند درس میدم پاز بکنین و مجدد گوش بدین. نمیخوام وقتتون تلف بشه بابت اینکه بابت منومن کردن من بخواین وقت بذارین. پس بنابراین تند درس میدم که شما بتونین خودتون سازماندهیش بکنین و برنامه‌ریزی بکنین با توجه به اینکه میتونید برید عقب و میتونید برید جلو. cloudy یعنی آب و هوای ابری. hot گرم. raining بارونی. cold سرد. snowing برفی. windy ابری بادی. foggy مه‌آلود. sunny آفتابی. با توجه به این چیزایی که گفتیم فکر میکنید اینا به کدوم عکس مربوط هستن؟ So the first one, number 1 it's sunny. number 2 فکر میکنید چیه؟ گرمشه دیگه it's hot. number 3 فکر میکنین چیه؟ پس شد cloudy. درسته. number 4 it's snowing. yeah. number 5 باد دیگه it's کدوم بادی بود؟ windy. number 6 مه‌آلوده it's foggy. number 7 سرده cold. it's cold. number 8 it's snowing. خب بریم ببینیم کدوم عکس مربوط به کدوم cold درست گفتیم. بله پس شد number 1 sunny, number 2 hot, number 3 cloudy, number 4 raining, number 5 is windy, number 4 چی بود؟ number 4 raining بوده. این بارون بوده. من فکر کردم برفه. So it's raining. number 5 it's windy. number 6 is foggy. number 7 is cold and number 8 is snowing. خب پارت بعدی نوشته warm, a nice temperature not very hot. میگه warm کلمه ای هست که درسته که گرمه ولی خیلی گرم نیست. very hot نیست. میگیم آب و هوای گرمی داره. مطلوبه میتونید تحمل کنید. nice temperature یه درجه حرارت خیلی نایس و خوبه. پس opposite of cool متضاد کول هم هست. What's the weather like؟ پس سوالمون What's the weather like؟ جواب It's sunny. It's sunny. خب پارت بعدی هم در ارتباط با فصل. بهار، تابستان، پاییز، زمستان. بهار کدومشه؟ Spring. تابستان Summer. پاییز Fall. Winter زمستان. پس Spring تکرار کنین بعد از من. Spring, Summer, Fall, winter. درسته. سمت راستمون ما یه قسمت داریم در ارتباط با ببینم the date روزها و ماههای سال. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. جنوری برای ما از دی ماه شروع میشه. پس شما جنوری رو دی تصور بکنین و برید به ترتیب تا دسامبر. پس جنوری دی ماه شد، دی بهمن، اسفند. به ترتیب این شکلی برید
جلو و برای خودتون حساب کتاب بکنید ببینید دقیقا چه ماهی میشه. 3.29 January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. خب برین رایتینگاشون هم به این صورت هستش که برای ما دیکتیشن همه رو با کپیتال می نویسیم. نگاه کنین اینجا خودش هم نوشته با کپیتال نوشته بشه، یعنی جنوری با جی بزرگ، فبروری با اف بزرگ، جنوری، فبروری، مارچ ام بزرگ، اپریل ای بزرگ، می ام بزرگ، جی جون، جولای جی، آگست ای، سپتامبر اس بزرگ، اکتبر او بزرگ، نوامبر ان و دسامبر کپیتال دی. خب ما اعداد ترتیبیمون به صورت توی فارسی میگیم اول دوم. مثلا من میگم طبقه اول، طبقه دوم، طبقه سوم و چهارم. خب توی انگلیسی ستای اولش رو باید حفظ بکنین، بقیهشون همه مثل همه. پس ما در اصل فقط این ستا رو حفظ میکنیم چون متفاوته. مثلا چی؟ مثلا میگیم اول میشه first، ببینید حالت رایتینگش هم فرق میکنه. first، دوم second، third. حالا از 4 به بعد دیگه میگیم fourth، یه TH میذاریم، fifth، sixth، seventh، eighth، ninth، tenth، 11th، 12th، 13th، 14th، 20th، 21st. خب اینجا نگاه کنید 20th خونده میشه، یعنی ما اینجا میگیم 20th. ببینید 20th شد. پس 21st دوباره و دوباره میریم به سمت پایین و به سی که میرسیم دوباره میشه 30th، دوباره 40 40th، همشون شد 8th 9th، ولی 20 میشه 20th، سی 30th 40th. دقت کنید به پرونانسیشنتون که درست تلفظ بکنین. الان من پرونانسیشنشون هم میذارم براتون که باش تکرار بکنین. 3.30 first, Second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 20th, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 30th, 31st. دقت کنین اگر بخواین توی رایتینگ تاریخ تولدتون رو بنویسین، تاریخ تولد باید حتما با حرف اضافه درستش تلفظ بشه. مثلا اگر تاریخ تولدتون فقط بخواین سال بگین، شما به این صورت یه این قبلش میذارین. اگر بخواین فقط ماه بگین دوباره این میذارین، ولی اگر بخواین کامل بگین شما نمیتونید این بذارین، باید مجبورین آن بذارین. میگین I was born on March 12th or the 12th of March. توی رایتینگ همین رو مینویسین کافیه و توی گفتار باید به این صورت بیانش بکنین. اینجا هم 2 تا مدل نوشته. یکی بذار من اینو پاک بکنم که متوجه بشین 2 تا مدلش رو. یکی میگین March 12th همین، یا میگین the 12th of March. پس شد
March 12th. I was born on the 12th of March. On the 12th of March. خب یعنی نگاه کنید The meeting is on Friday or on September 5th. این رو بخونین میگین September 5th. درسته؟ یا میگم The 5th of September. I was born on the 5th of September. و برای گفتن سالها مثلا الان که سال 2023 هستیم ما میتونیم 2 تا روش داریم که بخونیمش. یکیش مثل این 2011 که مثلا من میگم 2000 and چرا اینقدر نمیشه من مثلا میگم 2023 یا مثلا میگم چی میگم 2011 2023 2008 اینجا دوباره 1936 دوتایی خونده 1936 یا میگه 1807 اگر ما صفر داشتیم بینش رو او میخونیم مثل حالت زیرو او خونده میشه چون به خاطر اینکه کلمه او مثل زیرو نوشته میشه. چیز خاص دیگه این قسمت نداره فقط برگردیم صفحه قبلمون و این قسمت که بخش weather بود. خب بریم این قسمت رو گوش بدیم. Listen to a travel guide talking about the weather in New York City. Mark the sentence T or F. قبل از اینکه بخونیم این شماره 1 تا ویدیو رو پاز بکنید شماره 1 تا 5 رو نگاه بکنید که متوجه بشین چی میگه. حالا گوش بدین یعنی پاز کنین حالا گوش بدین. 3.10. The best thing about the weather in New York City is that it's always changing. In the summer, it's usually hot, and sometimes sunny, and sometimes cloudy, with temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. And, of course, it sometimes rains. In the winter, the temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. It can be windy and cold, but it doesn't snow often. In the spring and in the fall, the weather is very changeable. You can have all the 4 seasons in one day. It can be sunny or foggy in the morning, cloudy at lunchtime, raining in the afternoon, and then cold and windy in the evening. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. خب من کیورداشو براتون موقعی که داشت میخوند علامت زدم. اگر متوجه شده باشین شما باید غلط‌ها و درست‌ها رو پیدا می‌کردین. اول از همه بریم ببینیم درست علامت زدین یا نه. پس شد F F F T F. اگر درست علامت زدین که باریکلا. اگر علامت نزدین بریم با هم دیگه یه مروری بکنیم ببینیم دقیقاً در ارتباط با چی بوده. چرا F شده؟ 3.10. The best thing about the weather in New York City is The best thing about the weather. بهترین چیز راجع به نیویورک سیتی چیه؟ Is always that it's changing. the weather. always changing. It is always changing. آب و هواش همش داره تغییر In میکنه. the summer, it's usually hot, and In the summer it's usually hot. تو تابستون خیلی گرمه. sometimes sunny, Sometimes sunny و بعضی وقتا هم and آفتابی sometimes cloudy, و with بعضی وقتا هم ابریه. temperatures of about 85 degrees Oh, with the temperature of about 85 degrees. پس اولی شد it's never very hot or very cold. دقیقا برعکس گفت که خیلی گرمه. و 95 رو گفت 85. پس جفتش غلط شد. Fahrenheit. And of course, it sometimes rains. It sometimes rains. In the بعضی winter, وقتا بارون میاد. the temperature is خب داره میگه in the winter یعنی رفتیم سراغ شماره 3. In the winter the temperature چی میشه؟ usually between 30 degrees and 40 degrees. بین 30 و 40. It can be windy and cold, It can be windy and cold. یعنی اصلا راجع به snow حرف نزد. It can be windy and cold. but it doesn't snow. Doesn't snow. میگه برف نمیاد. یعنی اینجا نوشتیم it often snows but he says it doesn't snow. Often. False. In the spring and in the fall, خب رفتیم سراغ سوال بعدی. In the spring and the fall the weather
is changeable. Changeable همون changes a lot دیگه، یعنی قابل تغییره. The weather is very changeable. You can have all the 4 seasons پس این سوال true میشه. in one day. It can be sunny or foggy in the morning, cloudy at lunchtime, raining in the afternoon. میگه اصلا راجع به نیویورک نگفت in the New York it's often foggy. تا الان نگفته. And then cold and windy in the evening. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. نگفت توی نیویورک it's often foggy. آخرش رو نگاه کنین، دقیقا اینجا گفته it can be sunny or foggy in the morning. داره میگه توی صبح ها. پس راجع به نیویورک نگفته. پس این هم شد فالسه. اسپیکینگتون هم در ارتباط با همین که بتونین راجع به آب و هوا صحبت بکنین. Which of these 3 places would you prefer to go؟ کدوم رو دوست دارین ترجیح میدین که برین؟ و میتونین برای خودتون تمرین بکنین با این سوال. خیلی هم خوبه سوالای این مدلی. Where is good place to go in your town? When it is very cold? When it is raining? And when the sun is shining? و به همین ترتیب. What to do in New York City when it is very cold? وقتی که خیلی سرد میشه توی نیویورک چی کار میکنیم؟ What to do؟ چی کار میشه کرد؟ مثل سمت راست توی عکس‌ها مشخصه که چی کار میشه کرد. When it's cold خب من تاپیکاشو نگاه کنیم. Go ice skating. پس وقتی که سرد ice skating میتونیم بکنیم. و when it's raining وقتی که بارونیه چی کار میکنیم؟ Go to Fort Friend Park. میتونیم بریم به پارک و میتونیم اونجا رو تماشا بکنیم. وقتی که sun is shining هست چی کار میتونیم بکنیم؟ When the sun is shining go to the High Line. میتونیم بریم High Line توی نیویورک سیتی نیو پارک نیوست پارک. خب و همین، چیز خاص دیگه ای نداره. این قسمت ها رو من میخونم ببینم اگر موردی بود بهتون بگم. Go ice skating at Bryant Park. Bryant Park is a beautiful park in the Midtown Manhattan behind the New York Public Library. پشت Public Library on 6th Avenue توی خیابون چندم شیشم. In the winter, توی زمستون, the area behind the library is made into an ice skating rink. برای آیس اسکیتینگ ما رینک به کار میبریم. میگه زمین آیس اسکیتینگ. پس لایبرری رو میکنن is made into تبدیل میشه به آیس اسکیتینگ. پشت زمین لایبرری کتابخونه رو. Skating is school where you can take lessons. میتونین مدرسه یا کلاس آیس اسکیتینگ بردارین. And there is a cafe. یه کافه وجود داره where you can enjoy لذت ببرین lunch or dinner after you skate. بعد از اینکه اسکیت میکنین میتونین از کافهش هم لذت ببرین. From October to January, Bryant's parks walking path become an outdoor shopping center called Holiday Shops at Bryant Park. و اون قسمت پشتی هم outdoor shopping و میتونید خرید بکنین. مرکز خرید هستش. بریم قسمت بعدی. چون که ویدیومون داره طولانی میشه من یکم سریعتر درس میدم. You can take a subway or a bus from Midtown Manhattan and visit the cloister, part of the Metropolitan Museum of Art in Fort Tryon Park in the north of Manhattan. پس داره لوکیشن بیشتر میده. میگه اینا اینجاست میتونید کلوسترز رو میتونین یا کلوسترز رو میتونین ملاقات بکنین. اونجا رو میتونین ببینین. The cloisters is very popular. خیلی محبوبه. With adults. توسط بزرگسالا و بچه ها. بین یعنی بزرگسالا و بچه ها خیلی محبوبه. Adults like this museum because. خب adult ها بزرگسالا دوستش دارن چون it is full of interesting old art and architectures. میگه چون پر از چیزای قدیمی. Children like this museum because the building looks like a castle. ساختمونش شبیه قلعه است. castle. برای هم بچه ها دوست دارن. If the sun comes out, وقتی که خورشید در میاد, sun comes out, walk outside, شما بریم بیرون and look at the amazing views of the George Washington Bridge. میتونین نگاه بکنید به اون مناطق یا بریج
میشه پل واشنگتن، جورج واشنگتن. میتونید به اون منظره نگاه بکنید. or the New Jersey Palisades across the Hudson River. یا میتونید به نیوجرسی اونجا رو نگاه بکنید. خب چیز خاصی نداشت غیر از همون sun comes out و چیزایی که براتون علامت زدم رو بخونید. پارت بعدی on the west side of Manhattan because Gansworth Street and West 34th Street, the High Line is a 1 mile public park on old train tracks. The High Line has flower gardens with chairs so you can sit and enjoy the sun. این High Line flower garden صندلی داره میتونید بشینید و از سان لذت ببرید. It has beautiful views of Hudson River and interesting art. و میتونید از ویو هم لذت ببرید. It is a perfect place for a picnic. میتونید پیکنیک بکنید in the afternoon or walk in the evening. میتونید بعد از ظهر هم راه برید. It's a beautiful place. یه مکان خیلی زیباست. And you can't believe that you are in the middle of the busy city. شما باورتون نمیشه که شما وسط یه شهر خیلی شلوغ هستین. busy city پر ازدحام، شهر شلوغ. گرامرمون بچه من ترجیح میدم این گرامر رو برم صفحه آخر و براتون توی اون قسمت توضیح بدم. صفحه 132 و گرامر آخرمون هست simple present و present continuous. من این رو براتون درس جلسه قبل گفتم. تفاوت بین present و simple present و present continuous. من گفتم که چی؟ simple present برای حالت روتین به کار میره. یعنی مثلا من میگم I usually go, I always go, I often go, I once a week go. ولی برای present continuous من فقط دارم راجع به حال صحبت میکنم. الان دارم راه میرم. I'm walking, I'm doing. حتما الان این لینکی که اون بالا میذارم رو چک بکنین. برید درس قبلی و گرامر درس قبلی رو حتما گوش بدید و یاد بگیرین. من اونجا کاملتر براتون توضیح دادم و فکر میکنم الان نیازی نباشه خیلی بخوام این رو بازش بکنم براتون. فقط بذارید من این رو باز بکنم، برم صفحه مجددا، برم صفحه گرامرش رو براتون علامتاشو جواباشو بذارم که جواب رو داشته باشین. این جواب پارت 1، جواب پارت 2. خب این هم جواب پارت 2. راحت تر ببینید. خب برگردیم صفحه قبلمون. من جوابای این قسمت رو هم براتون بذارم، شما خودتون بخونید، این قسمت رو حل بکنید، جواباش رو هم چک بکنید، ببینید که چقدر این درس رو یاد گرفتین. این درس دیگه چیز دیگه خاصی نداره به غیر از این پرونانسیشن که پرونانسیشن گفته که حالا شما place names in New York City are sometimes difficult for visitors or to pronounce and understand. Listen, underline the stress syllables in the bold words. میگه که underline بکنین اون استرس ها رو. استرسش کجاه؟ من تشدیدم به قول فارسی ها تشدیدش کجاست؟ مثلا Central Park من تشدیدش رو کجا باید بذارم؟ بهترین راه حل چیه؟ بهترین راه حل اینه که شما حتما دیکشنری برای هر کدوم از این کلمه ها دیکشنری چک بکنیم. من دیکشنری که پیشنهاد میدم کمبریج هست. میتونید دیکشنری کمبریج رو باز بکنین و چک بکنین، تمام پرونانسیشن هاش رو چک بکنین. ولی من اینجا براتون پرونانسیشنش رو بذارم، گوش بدین. 3.13 استرساش رو حتما برید توی دیکشنری نگاه بکنین. Central Park پس روی سنت. The Brooklyn Bridge. The Statue of Liberty. The statue. Ellis Island. St. Patrick's Cathedral. St. Patrick Rockefeller Center. The Hudson River. اسم اینا. Yankee Stadium. اسم دوباره. Washington Square Park. Grand Central Terminal. پس اینا همه اسم بودن. اگر خواستین حفظشون بکنین خیلی چیز مهمی نیست که توی خاطرتون بسپارین، فقط باش تکرار بکنین، به دردتون نمیخوره. و اینجا جواب ها رو بذارین براتون بذارم.
باید present continuous به جاشون بذارین و چیز دیگه هم نموند که براتون توضیح بدم. تا جلسه آینده خدا نگهدار.